نانسی پلوسی رئیس دموکرات مجلس نمایندگان گفت که رئیس جمهور ترامپ یک بار دیگر نشان داده است که او درست و اشتباه را نمیتواند از هم تفکیک کند. هر کس در کشور باید با آنچه که رئیس جمهور شب گذشته گفت کاملا مایوس شده باشد، باید به شدت ترسناک باشد، اما او به ابراز نظریات حراس انگیز و اذیت کننده عادت دارد. این یکی کاملا غیر اخلاقی است که او حتی آن را درک کرده نمیتواند. با نظریات تلویزیونی رئیس جمهور دشوار بود حتی همکاران جمهوری خواه او از وی دفاع کنند. من دیدم که این رئیس جمهور در برابر این ماهیت های خارجی ایستاده و اجازه نخواهد داد که هر کشور خارجی در انتخابات ما دخالت کند. حتی سناتور جمهوری خواه یوتا میترامدی که دو بار در انتخابات ریاست جمهوری شرکت کرده است میگوید احتمالا غیر قانونی است. اگر این طور نیست ما باید اطمینان حاصل کنیم. اگر قانونی نیست پس ما نباید به حکومت های خارجی به این سادگی اجازه دهیم که این کار را در انتخابات ما تکرار کنند و نمیتوانیم آن را اجازه دهیم و این خیلی ها با روحیه دموکراسی در تضاد است. اعضای کانگرس به اتفاق آرا دخالت روسیه در انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده سال 2016 را محکوم و بسیاری از آنها خواستار یک قانون امنیت رای گیری شده اند. اما جلوی این تلاش ها توسط رهبر اکثریت مجلس سنا میچ مکانل، یک تن از حامیان ترامپ گرفته شده است. چک شومر دموکرات ارشد مجلس سنا نیز این موضوع را مطرح کرد. ما دارای لایحه های امنیتی چندگانه در مجلس سنا هستیم که فقط در مجلس سنا وجود دارد. ما حتی یک لایحه معرفی شده توسط عضو ارشد کمیته اطلاعات داریم که آن کمپاین را وامی دارد من حیث وظیفه قانونی خود در زمانی که یک قدرت خارجی دخیل شود و اف بی های گزارش دهد. و بسیار سادگی اگر یک قدرت خارجی به کمپاین شما می آید و به شما کمک می کند به اف بی های اطلاع دهید. تحلیلگران میگویند این لوایح احتمالاً همچنان ضعیف خواهند ماند زیرا حمایت متردد رای دهندگان جمهوری خواه از ترامپ ادامه دارد. یک قانونگذار جمهوری خواه ترامپ را بیش از حد آشکارا با آزمون خواهد کشید که انتخاب مجدد او را به مخاطره می اندازد.